بریم با هم یه فرنی ساده درست کنیم. برای یه فرنی ساده به 3 قاشق سرپر آرد برنج نیاز داریم. بسته به ذائقتون 2 الی 3 قاشق شکر و 1 لیوان شیر. اینقدر هم میزنیم تا ذرات آرد تو شیر حل بشه. گاز رو روشن میکنیم، روی حرارت ملایم میذاریم، بهش 3 لیوان دیگه شیر اضافه میکنیم. مداوم باید همش بزنین، نباید دست از هم زدن بردارین. وقتی که یه مقدار غلیظ شد دیگه وقت اضافه کردن گلابه، وقت اضافه کردن وانیل و 20 گرم کره هستش. اینقدر هم میزنین وقتی کره رو اضافه کردین تا حباب حباب رو روی فرنیتون ببینین. فرنی شروع میکنه به قلوب قلوب کردن. اون وقته که فرنی شما آماده است. باید سریعاً اون رو تو ظرف سروتون بکشید تا شکل و ظاهر خوبی داشته باشه. وقتی که یک مقدار خنک شد و یه رویه‌ای روی فرنیتون بس، اون وقته که باید تزیینش کنید و نوش جان کنید.